من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا وصحبه أجمعين. ربط اسمی این سوره با سوره های گذشته و قبلا خواندیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین ولا نعبد البقرة ولا آل عمران كما فعل اليهود والنصارى ونؤدي حقوق النساء اللهم أنزل علينا مائدة افضالك ورحمتك که همه این سوره ها با هم دیگر از نظر اسمی مرتبطند. اما ربط معنوی این سوره با سوره های گذشته یا با سوره نساء، ببینید در از بقره که آغاز بکنیم 4 عنوان و 4 موضوع اساسی در بقره بیان شد: توحید، رسالت، جهاد و انفاق و همچنین بعضی از امور انتظامیه. آنجا وقتی که توحید بیان شد، رد شرک اعتقادی یا شرک فی التصرف و همچنین نفی شرک فعلی بیان شد. شرک اعتقادی و شرک فی التصرف یکی هست. شرک فعلی هم اینجا در این سوره چون مفهومش را بیشتر میخوانید و آشنا میشید، اینه که انسان حرام خدا را حلال بداند، حلال خدا را حرام بداند. در اون سوره ها اینها رد شدند و شبهات درباره توحید و رسالت پاسخ داده شد. بعد از اون در سوره نساء هم ما خواندیم امور انتظامیه‌ای که متعلق به رعیت و حاکم بود
بعضی از احکام رعیت، بعضی از احکام سلطانیه. اکنون در سوره مائده که آغازش کردیم به تفصیل نفی شرک فعلی هست. قبلا نفی شرک فعلی بالاجمال بوده، اینجا هست به تفصیل نفی شرک فعلی که انشاءالله از اول سوره شروع میشه. اما این سوره بر دو بخش هست. در بخش اولش نفی شرک فعلی هست و در بخش دوم نفی شرک اعتقادی یا نفی شرک فی التصرف هستش. الله تعالی در تمهید و در مقدمه اهل ایمان را دعوت میدهد به سوی وفا به عهد. یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود، ای مؤمنان به عقود پایبند باشید، وفا بکنید. عقود جمع عقد است. عقد یعنی عهد، پیمان، میثاق. خب چه پیمانی هست که خداوند عزوجل میفرماید که شما به اون پیمان پایبند باشید؟ مفسران درباره این پیمان نظرات و آراء مختلفی دارند. بسیار معتقدند که عهد و پیمانی که قبل از اسلام داشتید اون پیمانها را پایبند باشید، نشکنید. بعضی معتقدند که مراد از پیمانها پیمانهایی که به وقت عقد، معامله، بیع، شراء، نکاح، پیمانهایی که با هم دیگه میبندند افراد، انسانها، بایع و مشتری، زوجین، طرفین، اون پیمانها را خدا میفرماید که پایبند باشید، نشکنید. سوم، بعضی معتقدند که مراد از پیمانها وعده هایی هست که ماها فی ما بین هم داریم، با هم دیگه وعده میکنیم، پیمان میبندیم. اینها را خدا تعالی میفرماید شما پایبند باشید. و چهارم، بعضی میگن که این مخصوص اهل کتاب است. این یا ایها الذین آمنو، اونهایی که به کتابهای گذشته ایمان دارند، اونها را خداوند دستور داده که پیمانهایی که در کتابهایشان هست خدا با اونها بست. مثلا و اذ اخذنا میثاق بنی اسرائیل الا تعبدوا الا الله و بالوالدین احسانا و ذی القربى الی آخره. این پیمانهایی که در تورات بود، پیمانهایی که در انجیل بود، خداوند میفرماید به اون پیمانها شما چی باشید؟ پایبند باشید. خب تمام این صورتها و این اقوال که گفتیم قولهای مختلفی هست، در تفاسیر مثل ابن جریر و قرطبی دیده میشه. اما خدمت شما عرض کنم که آنچه که محققین از مفسرین نوشتند، الذین آمنو مخصوص اهل کتاب نیست، بلکه الذین آمنو عام هست، شامل علماء اهل کتاب هم میشه، شامل عموم مسلمانان هم میشه. هر کسی که ایمان آورده، هر کسی که ایمان آورده، خداوند همه را میگه به پیمانهای خودتان چی باشید؟ پایبند باشید. ببینیم ما هم آمنو هستیم. منظور از پیمانها چیه؟ ببین فرائض الهی، واجبات، حدود حلال و حرام و تمام احکام اسلامی، عقود، معاملات، همه پیمان. شما که ایمان آوردید با خدایتون پیمان بستید که نماز بخونید، روزه بگیرید، حج بکنید، زکات انجام بدید، در معاملات صادق باشید، در بیع و شراء، داد و ستد، نکاح، عقد، هر پیمانی که میبندید، چه متعلق به حقوق العباد هست، چه متعلق به چی هست؟ حقوق الله هست. بله، لذا پس نتیجه آخرین سخن و آخرین قول دو چیز شد. یک، آمنو مخصوص اهل کتاب نیست، عام هست. دو،
منظور از پیمان تمام فرائض و واجبات و معاملات و غیره هست. عنایت بفرمایید قرطبی بعد از اینکه همه این اقوال را ذکر می کند میگه قال ابن جریج و هو خاص باهل الكتاب اوفوا بالعقود. ابن جریج گفته مخصوص اهل کتاب هست و فیهم نزلت، درباره اونها نازل شد. و قیل هو عام، گفته شده نه آمنو اوفوا بالعقود مخصوص اهل کتاب نیست، عام هست و هو الصحیح. قول صحیح چیه؟ همین است. و این تفسیر قرطبی. اما این پیمان چه پیمانی هست خدمت شما عرض کردم، اما عبارت و دلیلش را میخوانم. اوفوا بالعقود یعنی عهد الله عهدا امر به الله تعالی و احکمه. منظور از عهدی که خدا بسته اونی که امر کرده خدا و حکم صادر کرده. لما انزل الله فی کتابه من آیاته الداله علی توحیده، اون آیاتی که دلالت میکنن بر توحید. مثلا در باب توحید شما پایبند باشید، در باب نفی شرک پایبند باشید، در باب واجبات پایبند باشید. هر چی که خداوند در کتاب به شما دستور داده اونها را عقود می نامد و اونها را می فرماید اوفوا بالعقود، به اونها شما چی باشید؟ پایبند باشید. الله می فرماید یا ایها الذین آمنو، ای مؤمنان. این آمنو مقتضی هست، چون ایمان آوردید این می طلبد که شما پایبند باشید. اوفوا بالعقود، شما به عقود پایبند باشید، وفا بکنید. احلت لكم بهیمة الانعام، بعضی از اون پیمان هایی که خدا داره، بعضی از اون احکام و دستوراتی که خدا داره اینه که مرتکب شرک فعلی نشوید. شرک فعلی چیه؟ چیزی که خدا حلال کرده بنده بیاد اون حرام بداند، چیزی که خدا حرام کرده عبد بیاد اون را حلال بداند. الله می فرماید احلت لكم بهیمة الانعام، بیان تحریمات غیر الله، اینا را خدا حرام نکرده، غیر خدا حرام کردند. الله می فرماید حلال قرار داده شد برای شما بهیمة الانعام، چارپایان حلالند. شما آمدید یکی را نامش گذاشتید بهیره، یکی را صائبه، یکی را وسیله، یکی را هم، و شما بر خود حرام کردید. این شرک فعلیه. الا ما یتلا علیکم، مگر آنچه که تلاوت میشه بر شما. بله اونی که حرام هست بیان تحریمات الله بنویسید، اونی که خدا حرام کرده میاد بحثش. غیر محل الصید و انتم حرم، در حالی که شما حلال ندانید صید را، شکار را، در حالی که در احرام هستید. در حالت احرام شکار حرام هست، حلال نیست، اینم جز محرمات. ان الله یحکم ما یرید. خب چرا خداوند بعضی را حرام کرده، چرا بعضی را حلال کرده؟ خدا در پاسخ به این سوال دو جواب میده. یک جواب حاکمانه هست، یک جواب حکیمانه هست. یک جواب چیه؟ حاکمانه. این جواب حاکمانه هست. ان الله یحکم ما یرید، خدا هر چی اراده بخواهد همون میکنه، اون دستور میده به شما، باید شما اطاعت کنید. شما مخلوقی او هستید، شما را پیدا کرده. خب یا ایها الذین آمنوا لا تحلوا شعائر الله، این بیان نذورات الله هست، چیزی را که به خاطر خدا نذر میکنید. الله می فرماید این را حلال ندانید، یعنی حد که حرمت به اون را. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، لا تحلوا شعائر الله، شما شعائر الله را حلال ندانید، حرمت شکنی نکنید. شعائر الله چی هست؟ ببین شعائر الله قبلا ما خواندیم در مسئله لا تعریفش را. عن مجاهد قول الله شعائر الله، شعائر الله الصفا والمروه
والهادی والبدن. صفا و مروه شعائر الله هستند. هادی حیوانی که به منظور قربانی دم تمتع برده میشه، دم قران برده میشه. بدن شطوری که اون را قلاده میکنند و میبرند. کل هذا من شعائر الله، همه اینها از شعائر الله هستند. اینها را شما حرمتشون را داشته باشید. الله می فرماید لا تحلوا شعائر الله، حلال ندانید، ولا الهدی، و همچنین هدی را. هدی چیه؟ المراد منه الهدی ذوات القلائد، این که اون حیوانی که قلاده به گردنش هست، قلاده ای می کردند، نشانی این بود که این دم، این قربانی حج هست، دم تمتع هست، دم قران هست. این را کسی حد اجازه نداره تعرض بکنه. ببین لا تحلوا شعائر الله، لا تحلوا شعائر الله یعنی چه؟ یعنی اینکه به شعائر الله تعرض نکنید. الثانی انه نهی عن التعرض، نهی است از تعرض لقلائد الهدی، حتی تعرض نکنید به اون قلاده، اون چرمی، این کفشی که به گردنش هست. مبالغه فی النهی عن التعرض للهدی، این مبالغه است حتی که به خود هدی کسی تعرض نکند. لذا الله می فرماید اینها را حلال ندانید، تعرضش حرام هست. ولا القلائد، و نه همچنین خود قلاده. ولا آمین البیت الحرام، و نه کسانی که قصد کننده هستند بیت حرام را، اونهایی که قصد کردن بیت حرام را. یبتغون فضلا من ربهم و رضوانا، اونهایی که فضل خدا میخواهند، رضای خدا طالب هستند. ای لا تتعرض القوم هذه صفتهم، قومی که قصد بیت الله کرده جلوش را نگیر ظالم. هذه صفتهم تعظیما لهم، اون احرام بسته، قصد خانه خدا میره، اون جلوش را گرفتن. ولا آمین، این تعرض است، این شعائر الله را حد که حرمت است. بله. و اذا حللتم فاصطادوا. خب یک مورد از محرمات چی است؟ همین که صیدی باشد، صید را شما در حالت احرام اجازه ندارید صید کنید. اما و اذا حللتم فاصطادوا، هرگاه حلال شدید، آزاد شدید، شکار کنید. ببینید اینجا بود ولا آمین البیت الحرام. بعضی گفتند که منظور از قصد کنندگان بیت حرام چه کسانی هستند؟ اون مشرکینی که وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم و اصحابش برای حدیبیه رفتند، مشرکین در حدیبیه مانع رسول الله و طواف شدند، مانع رسول الله و صحابه شدند، نگذاشتند طواف بکنند. اکنون خداوند به شما میگه شما وقتی که اونها آمدند تعرض نکنید. وقتی که آمدند تعرض نکنید. یعنی چه؟ یعنی بذارید که بیت الله را طواف بکنن. خب مشرکن، میگن بعدا منسوخ شده با فاذا سلخ الاشهر الحرم فاقتلوا المشرکین حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم الى آخره. میگه این آیه منسوخ است. اما جمع دیگه معتقدند که آمین البیت الحرام را جلوشون را نگیرید، منظور کسانی هستند که اطراف مکه مکرمه زندگی می کنند و در جریان حدیبیه با رسول الله جلوی رسول الله را با مشرکین گرفتند، اما اکنون مسلمان شده اند. اکنون چی شدند؟ مسلمان شدند. شما جلو اینها را، مشرکین که انما المشرکون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، اینها مسلمان هستند.
شما چون دیروز جلوی شما را گرفتن شما امروز جلویشون را بگیرید، نه، این کار را نکنید، شما مانعشون نشوید. ببینید قال بعض المفسرین ان الآیه فی المسلمین، این آیه درباره مسلمین است که جلوی مسلمین را نگیرید، تو فرودگاه ها نگویید شما ممنوعید. فهی محکمه و حکمها باق، این محکم هست و حکم این چی هست؟ باقی هست. فلن تنسخ، نسخ نشده. این آیه منسوخ، اونهایی که مسلمان شدند شما جلویشون را نگیرید. پس ولا آمین البیت الحرام این هست. الله می فرماید ولا آمین البیت الحرام، و نگیرید جلوی قصد کنندگان بیت حرام را، اونهایی که یبتغون فضلا من ربهم و رضوانا. این یبتغون فضلا هم قرینه و دلیل است که منظور از این مشرکین نیست، بلکه منظور چیه؟ مؤمنین است، چون مشرک دنبال فضل خدا نیست. و اذا حللتم فاصطادوا، هرگاه شما حلال شدید شما شکار بکنید. ولا یجرمنکم شنآن قوم ان صدوکم عن المسجد الحرام. الله می فرماید تحریک نکند شما را، برانگیخته نکند. شنآن قوم، بغض قومی که ان صدوکم، دیروز جلوی شما را گرفتند، عن المسجد الحرام، از مسجد حرام. این باعث نشود که ان تعتدوا، این مفعول دوم لا یجرمنکم، شما را برانگیخته نکند که تجاوز بکنید. این مسئله باعث نشه که شما تعدی بکنید، نخیر، شما به بدیها نگاه نکنید. و تعاونوا علی البر والتقوى، الله می فرماید هم دیگر را کمک کنید، هم دیگر را مساعدت کنید بر بر و تقوا، در راه نیکی و تقوا. ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، هم دیگر را کمک نکنید بر گناه و تعدی. هر کسی که راه نیکی در پیش دارد کمکش بکنید، اما هر کسی که راه تعدی دارد کمک نکنید. واتقوا الله، این نسخه عمل است. از الله بترسید. وقتی که انسان از خدا بترسد به احکام خدا بهتر چی میکند؟ عمل میکند. ان الله شدید العقاب، اینو بنویسه نسخه تقوا. تقوا چطور حاصل میشه؟ تقوا از کجا به دست می آید؟ ای مؤمن در دل بدان و در دل بر لوحه قلب بنویس که ان الله شدید العقاب، خدا سخت عذاب میده. وقتی که مؤمن در دلش این را داشته باشد که ان الله شدید العقاب، اون وقت مؤمن متقی میشه، از عذاب خدا میترسد. لذا الله میفرماید که شما هم دیگر را بر بر و تقوا همکاری بکنید. دوستان شما راه نیک دارند، راه بر دارند، راه تبلیغ دارند، راه امر به معروف و نهی از منکر دارند، همکاریشون بکنید، حمایتشون بکنید. اونهایی که راه خلاف دارند، راه منکر دارند، راهی دارند که جلوی اهل حق را میگیرند، جلوی تعلیم، جلوی تبلیغ، شما با اونها همکاری نکنید. حرمت علیکم المیتة، از اینجا تفصیل اون تحریمات الله هست، اون چیزهایی که خدا حرام قرار داده اونها را خداوند عزوجل اینجا معرفی می فرماید. الله می فرماید حرمت علیکم المیتة، حرام قرار داده شده بر شما میته. میته حیوانی را میگویند که خود مرده است، یعنی بدون ذبح و بدون کشتن. و دم، و همچنین خون. اما مراد از این خون چه خونی هست؟ خون مسفوح، دم جاری، اون خونی که به گوشتها در قسمتهای دیگر حیوان هست، اون خون خون حرامی نیست، اون خون مال گوشت هست. و لحم الخنزیر، و گوشت خنزیر با خود خنزیر، این نجس العین هست.
و ما اهل لغیر الله به. این اهل لغیر الله را دو بار توضیح دادم، هم در مسئله اله هم قبلا خواندیم. و ما اهل لغیر الله به، هر آن حیوانی که یا غیر حیوانی که، عرض کردم ما چی هست؟ عام هست. اهل معنیش چیه؟ نامزد شده باشد. ذبح معنی نکنید، ذبح غلط است. هر اون چیزی که او را مسما میکنند و نامزد میکنند، بر اون نام غیر خدا میگذارند. مثلا میگم به خوشنودی فلانی میکشیمش، برای رضای فلانی میکشیم. چه حیوان باشد که میکشیم، چه چلوخرش باشد که تقسیم بکنیم، کشمشو نمیدونم نخود باشد، هر چیزی که بر نام غیر خدا را بر اون گرفتیم مسما کردیم، این شد حرام. البته یک سوالی که از دوستان پرسید، این توضیحشون باید بده. گاهی شما برای خدا میدهید ولی ثوابش را، عیسی علیه السلام ثوابش را به یکی از اموات خودتون میبخشید. لا علی التعیین، شب جمعه باشد، 15 شعبان باشد، فلان شب باشد، نه، همینطور شما صدقه میدید، گوسفندی میدید به خاطر رضای خدا، اما ثوابش به پدر مرحوم یا ثوابش به فلان عالم بزرگوار. ایصال ثواب چیزی دیگه هست، اما احلال لغیر الله یعنی برای غیر خدا نامزد کردن چیزی دیگه است. نامزد میکنی یعنی برای خوشنودی فلان میدی، به نام فلان میدی، این هم احلال است. الله میفرماید همچنین حرام است ما اهل لغیر الله، آنچه که نامزد بشود غیر الله، بیان نام غیر الله بر آن گرفته بشه، این هم حرام است. والمنخنقه، و همچنین اون حیوانی که خفه شده باشد، والموقوذه، اون حیوانی که ضربه خورده، حیوانی دیگری او را شاخ زده، از ضربه این مرده، یا ماشین زده او را، تصادف کرده، اون حیوان ضربه خورده مرده. والمتردیه، آن حیوانی که از بالای کوه افتاده باشد، از بلندی افتاده باشد. والنطیحه، اون حیوانی که شاخ خورده، موقوذه دیگه ضرب ها، و این شاخ خورده. و ما اکل السبع، آن حیوانی که السبع درنده او را خورده، گرگ خورده او را، اما قبل از اینکه شما برسید حیوان مرده. الا ما زکیتم، یک صورت استثنایی دارد، مگر اونی که شما حلالش بکنید. یعنی از روی کوه افتاد، هنوز دست و پا میزنه، شما میرید حلالش میکنید. ماشین او را زد، حیوان دیگری با شاخ او را زد، یا این حیوان خفه شد، تا وقتی که شما نخش را باز کردید میبینی هنوز زنده است، شما ذبحش میکنید، این حلاله. الا ما زکیتم. اما یک مسئله اینجا هست، ما اهل لغیر الله را اگر ذبح بکنیم حلال میشه، این استثناء شامل اون نیست. الا ما زکیتم استثناء شامل ما اهل لغیر الله نیست. ببینید کسی اگر مسما کرد و نامزد کرد به نام غیر خدا، به نام ملک سیاکو، به نام هر کس، میگه این برای خوشنودی او، بعدن وقتی که میاره ذبحش میکند بسم الله الله اکبر میگه، بازم حرامه. الا ما زکیتم استثناء شامل ما اهل لغیر الله نمیشه. اگر شامل ما اهل لغیر الله بشه، شامل لحم خنزیر هم باید بشه، و لحم الخنزیر. پس خنزیر را اگر ذبح کردید اون وقت حلال میشه؟ نمیشه. پس ببینید این الا ما زکیتم استثناء از کجا هست؟ از والمنخنقه، یعنی اون حیوانی که خفه شد، اون حیوانی که افتاد، اون حیوانی که ضربه خورد، اون حیوانی که شاخ خورد، اون حیوانی که گرگ خورده او را، وقتی که به این حیوان رسیدید و هنوز زنده بود، شما ذبحش کردید، این حیوان حلال میشه. عنایت بفرمایید. علامه نصفی میگه که
والاستثناء يرجع الى المنخنقه. استثناء به کجا برمیگردد؟ منخنقه، از اونجا شروع میشه. و ما بعدها، ما بعد منخنقه، والمنخنقه والموقوزه والمتردیه والنطیحه و ما اکل السبع. این 5 تا را اگر شما ذبح کردید حرام حلال میشند. مدارک این عبارت امام نصفی بود. عبارت دیگر قال علی و ابن عباس والحسن وقتاده وابراهیم وطاووس وعبدالله بن عمر والضحاك وابن زید والجمهور، همه مفسران صحابه و تابعین میگه هو راجع الى المذکورات ای من قوله والمنخنقه. این الا ما ذکیتم به کجا برمیگردد؟ از والمنخنقه به بعد مذکورات. اینها را الله میفرماید اگر کسی ذبح بکند اینا حلال میشن. اونایی که قبل از اینها هستن نه. و همچنین از محرمات، ببینید هنوز محرمات ادامه دارن، اونی که خدا حرام قرار. الله میفرماید و ما ذبح علی النصب، و ما ذبح علی النصب، آنچه که بر نصب ذبح میشه، بر آستانه ها. نصب به چی میگویند؟ نصب میگویند که جایی اگر یکی از بزرگان دفن شده یا یکی از بزرگان همیشه می نشسته، پیغمبر خدا یک جای می نشسته یا کسی اونجا زندگی می کرده، بعد از وفاتش مردم برند اونجا را معبد قرار بدند. اونجا را چی قرار بدن؟ معبد قرار بدن، آستانه قرار بدن، بگن این سنگ متبرک است چون فلان ولی خدا اینجا نشسته. لذا کنار اون سنگ میبرند چیکار میکنند؟ گوسفند میکشند. این درخت ما خواندیم که همه قدیمی ها به عجائب را میپرستیدن. مثلا این درخت 1000 سال عمر کرده. خب 1000 سال عمر کرده، میگه این درخت این همه انسان ها دیدن، این همه انسان ها را فیض رسونده، لذا این درخت میتونه مشکل کشا باشه. این درخت الان شده نصب. این سنگ مثلا فلان خصوصیت را دارد، اونجا ببریم گوسفند چی بکنیم؟ بکشیم. لذا آستانه ها جاهایی که در واقع چی هستند؟ در واقع منسوب هستند به طرف یک سری افراد، اونجا انسان ها میبرند گوسفند های خودشون را میکشند. الله میفرماید اینم حرامه. و ما ذبح علی النصب، چه قبور باشند، چه آستانه ها باشند، چه درخت ها باشند، چه سنگ ها باشند، چه بت ها باشند. و ان تستقسموا بالازلام، این که طلب قسمت بکنی با تیرها. تیر بودند، تیرهایی که تیرهای مخصوصی بودند، در آستانه ها بودند. اون زمان 2 صورت از این تیرها استفاده می کردند. 2 صورت بیشتر در تفاسیر آمده. یکی اینه که گاهی گوسفند اونجا می کشتن، تقسیم این گوسفند را چند نفر شریک بودند دیگه، تقسیم یکی بیشتر یکی کمتر، نوعی قمار بود. به وسیله اون تیرها و قرعه ها تقسیم سهم هر یک را چی می کردن؟ مشخص میکنم. میگفتن این آستانه به همین قدر بهت گوش داده، بیشتر نداده، یکی را بیشتر یکی را کمتر. این هم حرام. صورت دیگری از استسقام بالازلام اینه که به نوعی فال میگرفتند. یعنی در آستانه ها، در مزارات تیرهایی بود که وقتی که میخواستند، کسی میخواست مسافرتی بکنه، کسی میخواست زنی بگیره، کسی میخواست تجارتی بکنه، کسی میخواست کاری، اونجا میره فال میگرفت، تیر را مینداخت، یک طرفش بود افعل، یک طرفش بود لا تفعل. اگر اون طرفی که افعل بود میگفت که حتما تو این خیر است. این صاحب آستانه غیب میداند، لذا خیر من را تشخیص میده و حتما تو این خیر نیست اگر لا تفعل بود. لذا الله میفرماید این هم حرام. ببینید انه کان استنارة مع الاسنام، از بتها چی راهنمایی گرفتن بود. و استغاثة منهم، از اونها
استغاثه كما يشير الى ذلك ما روي عن ابن عباس. به این رسمی که اونها داشتن در این روایت ابن عباس اشاره شده که انهم اذا ارادوا ذلك، وقتی که اراده میکردن کاری را، اتوا بیت اصنامهم، می آمدن اونجا پیش بتهایشان و بتخانه هایشان، و فعلوا ما فعلوا، کارهایی را انجام میدادند، از اونها راهنمایی و استرشاد میکردند، فلهذا صار حراما، این حرام قرار داده شد. لذا الله عزوجل همه این صورت ها را میگه ذالکم فسق، این فسق است، یعنی اکل حرام، این نوع حرام خروج از دین هست. اکنون الله تعالی می فرماید اليوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوهم واخشون. ای مسلمانان، همه دین برای شما بیان شد، همه محللات و همه محرمات بیان شد. امروز ناامید هستند کسانی که کفر کردن از دینتان، چون که دین شما کامل و جامع هست. لذا فلا تخشوهم، از آنان نترسید، واخشون، از من رب العالمین بترسید. اليوم اکملت لكم دینکم، منت رب العالمین با بیان همه احکام، همه محرمات، همه محللات. الله تعالی همه احکام را برای شما بیان کرد، دین را کامل کرد. لذا اليوم اکملت لكم دینکم، امروز ما کامل کردیم برای شما دین را، و اتممت علیکم نعمتی، و نعمت را بر شما تکمیل کردم، و رضیت لكم الاسلام دینا، و اسلام را، اسلام عزیز را به عنوان دین برای شما پسندیدم. بله، ببینید که این آیه اولا در روز عرفات حجت الوداع نازل شد. عزیزان ما میگویند که این آیه در رابطه با امامت سیدنا علی رضی الله تعالی عنه است. در رابطه با چی هست؟ امامت سیدنا علی رضی الله تعالی عنه است. اولا سباق آیه، سیاق آیه، ما قبل و ما بعد آیه را شما میبینید. بحث چیه؟ شرک فعلی هست، بحث تحریمات الله است، چیزهایی که خدا حرام قرار داده. یعنی ای مسلمانان، اول مفهوم صحیح آیه، ای مسلمانان، همه احکامی که برای شما لازم بود بیان شد. اونی که حلال است هم خدا بیان کرد، اونی که حرام است هم خدا بیان کرد، اونی که متعلق به اعتقاد است هم خدا بیان کرد، اونی که متعلق به فعل و عمل است هم خدا بیان کرد. لذا کفار دیگه از شما ناامید، نمیتوانند شما را به سوی شرک بکشند، نمیتوانند به سوی خرافه بکشند، چون که همه چیز را قرآن برای شما بیان کرد. قرآن که همه چیز را برای شما بیان کرد، دین شما کامل شد. دین شما چی شد؟ کامل شد. دین که کامل شد، لذا شما به اسلام به عنوان دین کامل خرسند و راضی باشید. هیچ ارتباطی با خلافت، با امامت، با عرض کنم جانشینی رسول الله صلی الله علیه و سلم و هیچ اشاره نیست. کسی چنین ادعای میکند باید دلیل بیاورد. این مفهوم آیه. اما ببینید که این آیه کجا نازل شد. بله، قیل یوم نزول الآیه وروی عن ابن جریج و مجاهد و ابن زید و کان کما رواه الشیخان عن عمر. همه این صورت روایت بخاری و مسلم هم است. این بزرگواران هم میگن که عصر یوم الجمعه عرفه حجت الوداع، روز جمعه عرفه حجت الوداع اونجا نازل شد. اونجا رسول الله صلی الله علیه و سلم سؤال و جواب کرد از صحابه. شما اون حدیث را هم شنیدید. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم همه صحابه را پرسید که ای یاران، ای صحابه، ببینید سخنرانی تاریخی رسول الله، چیزهای مهم را
مطالب مهم را در جاهای مهم اونم با چه اهتمامی بیان می کنند، با چه اهمیتی. فرمود ای صحابه امروز چه روزی هست؟ این ماه چه ماهی هست؟ ما در چه جایی قرار داریم؟ ماه حرام بود، بلد حرام بود، روز هم روز حرام بود، عرفه بود. ولی خب صحابه فکر کردند که شاید اسامی عوض میشه، رسول الله صلی الله علیه و سلم تعبیرهای جدیدی خواهند داشت. همه گفتن خدا و پیغمبر خدا بهتر میداند. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که آیا امروز روز عرفه نیست؟ آیا این ماه حج ماه حرام نیست؟ آیا این عرض کنم که بلد حرام نیست؟ همه گفتن بله یا رسول الله. لذا آن حضرت صلی الله علیه و سلم حرمت انسانها را بیان فرمود. واقعا انسان ارزش دارد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به بشریت، به انسانیت ارزش داد، چون خدا ارزش داده، اسلام ارزش داده. لذا فرمود که حرمت خون شما، حرمت مال شما و حرمت عرض و آبروی شما مثل حرمت روز شماست، مثل حرمت این ماه شماست، مثل حرمت این مکان شماست. ببین این نکته مهم بود. بعداً فرمود که آیا آنچه که حق بلاغ بود من به شما رسانیدم، به شما رسید از جانب خدای عزوجل؟ همه صحابه اعلام کردن بله یا رسول الله رسید. رسول الله صلی الله علیه و سلم اینجا الله را خطاب کرد، اللهم اشهد. 3 بار اله تو گواه باش، بار اله تو گواه باش. ببین چه مطلب مهمی هست. اولا به خاطر اهمیتش، چه پرسش و پاسخی از صحابه و بعد از پرسش و پاسخ با چه اهمیتی از اونها اقرار میگیرد و بعدا خدا را هم گواه میگیرد. بعدا مأموریتی میده به صحابه، خب اکنون که من پیام الهی را به شما رسانیدم، فلیبلغ الشاهد منکم الغائب، حاضران به غائبان برسانند. صحابه الله عزوجل بهترین رحمتها را بر اونها بباراند، هم خوب انجام وظیفه کردند. قبول صحابه در دنیا شاهد هست بر این مدعایی که عرض میکنم. علی ای حال دور نریم. آن حضرت صلی الله علیه و سلم وقتی که صحابه را گواه گرفت، خدا را گواه گرفت و صحابه را وظیفه داد، همه مسئله تمام شد، آیه نازل شد الیوم اکملت لکم دینکم. صحابه خرسند، خوشحال که دینی که در ظرف 23 سال بر رسول الله نازل شد تکمیل شد، تمام احکامش دیگه از این به بعد نسخی نیست، از این به بعد ماده و تبصره نیست، از این به بعد تغییر و تحولی نیست، تکمیل دیگه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم عرفات را تمام کردند، ایام منی را گذراندند، بعد از اون حج تمام شد، رسول الله خداحافظی کرد. اهل مکه اهل اطراف مکه و حومه مکه اطراف مکه ماندند، اهل مدینه و یمن رفتن با رسول الله به طرف چی؟ مدینه رفتند. وقتی که به طرف مدینه رفتند، بر دراهی مدینه یمن قرار گرفتند، جایی که باید اهل یمن از اونجا جدا بشند. محلی بود به نام غدیر خم، اونجا قرار گرفتند. اونجا اتهاماتی، همه تاریخ گواه است، یک سری الزاماتی بر سیدنا علی رضی الله تعالی عنه از سوی اهل یمن وارد شده بود در رابطه با بیت المال. بررسی که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود، بررسی این بود که این اتهامات واهی هست، بی اساس است، غلط است، کسانی که غرض شخصی دارند اینها را وارد میکنند. لذا اونجا وقتی که میخواست از اهل یمن جدا بشه، دست سیدنا علی را گرفت. بله این حدیث من کنت مولا در کتابهای ما هم هست، اما رسول الله فرمود که ای اهل یمن آگاه باشید، من کنت مولا فهذا علی مولا. هر کسی که من دوستش هستم، منو دوست داره، باید علی را هم دوست داشته باشه. علی پسرعموی من. مولا، کلمه مولا در لغات نگاه کنید، علما نوشتن 24 معنا دارد، ولی یکی از این 24 معناش به معنی جانشین و خلیفه نیامده.
مولا به معنی دوست، مولا به معنی آقا، مولا به معنی غلام آزاد شده، مولا به معنی ابن عم پسر عمو، مولا به معنی حامی، همه معنی میاد، به معنی جانشین نیست. مسئله که اینقدر اهمیت داره، مسئله امامتی که از اصول دین برادران است، درسته یا نه؟ مسئله که اینقدر اهمیت دارد از اصول دینه، یعنی مثل توحید. ببین صفحه در قرآن میبینید که ذکر توحید نباشد؟ هر صفحه ذکر توحید است. چرا امامت در یک جای، اون هم در الیوم اکملت لکم دینکم میگه اشاره هست، اشاره به امامت است. اینکه در عرفات نازل شد، خطبه رسول الله صلی الله علیه و سلم در عرفات در کتاب‌های شیعه و سنی آمده. اونجایی که همه گرد هم بودند، هر کسی در عرفات نبود حجش نشد، حجش صحیح نیست. اونجا چرا رسول الله اعلام نکرد؟ اونجا چرا اشاره به سیدنا علی رضی الله تعالی عنه نیست؟ اونجا وقتی که حج تمام شد چند روز دیگه آن حضرت صلی الله علیه وسلم بودند. بعدا هر کسی متفرق شد به بلاد خودش، فقط اهل یمن با رسول الله بودند. آیا این خلافت برای اعلام اهل یمن بود؟ این تحریف است. الیوم اکملت لکم دینکم کجا واقع شده؟ در سوره مائده، در جایی که بحث شرک فعلی هست، در جایی که بحث تحریمات الله و تحریمات غیر الله هست. الله تعالی بعد از بیان این احکام می فرماید الیوم اکملت لکم دینکم. قرآن شفاف هست، قرآن واضح هست، کسی بخواد قبول نکنن میتونه توجیه بکنن. لذا الله می فرماید الیوم اکملت لکم دینکم، امروز من دین را برای شما تکمیل کردم. و اتممت علیکم نعمتی، نعمتم را من بر شما انعام کردم. و رضیت لکم الاسلام دینا، و اسلام را برای شما پسندیدم به عنوان دین. فمن اضطر فی مخمصة، ببینید نصف این آیه باز هم ادامه بحث گذشته، نه که آیه بعدی هست. نصف دیگری آیه درباره تحریمات الله هست. پس آیا میتونه اکملت لکم دینکم در باب امامت باشد؟ هیچ مناسبتی ندارد. کسی که از قرآن واقف باشد، سیاق و سباق قرآن آشنا باشد، میداند که هیچ مناسبتی وجود ندارد. فمن اضطر فی مخمصة، الله می فرماید کسی که مجبور بشه در مخمصه قرار بگیره، یعنی چنان گرسنه باشد که تلف چی هست؟ خوف تلفش هست، خطر هلاکتش هست. غیر متجانف لإثم، متجانف یعنی مائل، بغیر از اینکه به اسم و گناه تمایلی داشته باشد، یعنی نمیخواهد که از حرام بخورد، ولی به یک حالت اضطراری هست. فإن الله غفور رحیم، الله تعالی نسبت به این انسان بخشاینده و مهربان هست، او را میبخشد. خب این شد از محرمات، بیان محرمات الهی، اونی که خداوند حلال قرار داده. اما یکی از این محرمات چی بود؟ صید بود در حالت احرام. و یکی از محللات که حلال بود صید بود بعد از احرام. اما اگر کسی میخواست صیدی شکاری بکند به وسیله چی؟ به وسیله پرنده باز یا به وسیله سگ، یا اینکه به هر حال تیراندازی میکند به طرف شکار، الله تعالی بعضی از احکام حلال را اینجا بیان میفرماید. الله میفرماید یسألونک ماذا احل لهم، ای رسول الله از شما سوال میکنند ماذا احل لهم، چی حلال قرار گرفته برای آنها؟ قل احل لكم الطیبات، اعلام بفرما ای رسول الله صلی الله علیه و سلم حلال قرار گرفته برای شما طیبات، مالهای پاکیزه، اونی که با طبع سلیم موافق باشد. امروز برای کفار که طبعشون ناسلیم هست، برای اونها بلا تشبیه گوشت سگ هم طیب هست، اما اونی که با طبع سلیم همخوانی داشته باشد. و ما علمتم من الجوارح، آنچه که شما آموزش دادید جوارح را، جوارح یعنی زخم کننده، جارحه
جمع جارحه هست، زخم کننده. همچنین جارحه به معنی کاسبه هم میآید، دریافت کننده. ببینید دو تا شرط هست، یکی این که این حیوان که میره اون را شکار را میگیره زخمش بکند، دیگه اون را کسب بکند، اون را نخورد. اون را گرچه این شرایط تصریح هستند. مکلبین، شرط اول اینه که مکلبین شما بفرستید، از طرف خودش سگ نره به طرف شکار، باز از طرف خودش نرود، شما اشاره بکنید که بگیر شکار را. پس ارسال شما که باشد با نام خدا میشه، نه بسم الله الله اکبر. مکلبین شرط اول. شرط دوم تعلمونهن مما علمکم الله. تعلیم، آموزش دیده باشد. چی باشد؟ آموزش دیده باشد. شما در کتاب‌های فقه خواندید که علامت آموزش و تعلیم اینه که شما بفرستید، میره صدا کنی بیا، برمیگرده، دوباره بفرستید، هر چی که بفرستید میره، ولو اینکه شکار را ببینه شما صدا بکنید برگرده. این آموزش دیده هست. تعلمونهن مما علمکم الله، آنچه که خدا شما را آموزش داده، یاد داده. فکلوا مما امسکنا، بخورید از آنچه که نگه داشت. این شرط سومه. شرط سوم امساک، یعنی این حیوان وقتی که میره شکار را شکار میکند نخورد، اون را چی بکند؟ نگه دارد، امساک بکند. امسکنا علیکم. شرط چهارم واذکروا اسم الله علیه. واذکروا اسم الله علیه، نام خدا را بدون بسم الله الله اکبر نباشد، نام خدا باشد او را بفرست. این ارسال شما با بسم الله الله اکبر قائم مقام ذبح شما با بسم الله الله اکبر خواهد. پس این چهار شرط برای حلت چی هست؟ شکار هست. واتقوا الله، نسخه عمل. تقوا اینجا از همه جا بیشتر لازمه. واتقوا الله، از الله بترس. گاهی شرایط میبینی که نیست، این همه زحمت کشیدید، یک هفته تو بیابان، بعد از یک هفته آهوی گیرت آمد ولی آهو تلف شد. از این شرایطی که شرایطی از شرایط نبود، الان از یک طرف میگه اگر از دستش بدم، این همه زحمت کشید حرام شده دیگه. اما از یک طرف اگر تقوا نباشه میگه به هر حال انسان بی خیالش. این نه، کسی که از الله بترسد در بیابان هم حکم الله را چی میکند؟ تعمیل میکند. نسخه تقوا ان الله سریع الحساب. اگر این استحضار به دل باشد که ان الله سریع الحساب، اون وقت انسان چی میشه؟ متقی میشه. صدق الله مولانا العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين